آقای عبدالکریم خطیب از علمای بزرگ مصر کتابی داره به نام عمر ابن الخطاب، صفحه 186، چاپ مصر، سال 1961 میلادی. ایشون میگه البته هم ابوبکر داره هم عمر داره که ابوبکر عمر فلان. ابوبکر لم یعرف عنه ذا مکانة معروفة فی مواضع القتال. در زمان پیغمبر از ابوبکر هیچ اثری از قتال نبوده. خود ابن ابوالحدید معتزلی میگه ابوبکر و عمر لم یرم قط به سهم، اینا حتی یک تیر ننداختن، ولا سل سیفا، شمشیر از غلاف در نیاوردن، ولا اراق دمن، خونی از دماغ کسی برای شما عرض کنم نریختن. شما ببینید در جنگ‌های متعدد پیغمبر شمشیر دست پرچم رو داد. در جنگ احزاب به دست خلیفه اول رفت، شکست خود برگشت، داد به دست خلیفه دوم، شکست خود برداشت. بعد پیغمبر فرمود من فردا پرچم را به کسی میدهم که کرار غیر فرار. ابن ابی شیبه استاد بخاری متوفای 235 در جلد 20 صفحه 441 حدیث 38038 یادتون بماند. ببینید ان رسول الله بعث ابابکر، و ابوبکر پرچم رو داد، گفت برو به جنگ این مشرکین و اینها. بله. فسار بالناس، رفت طرف دشمن، فانهزم، شکست خورده برگشت. و بعث عمر، پیغمبر به عمر گفت برو با اینها به جنگ، فانهزم بالناس، شکست خود و برگشت. تا اینکه پیغمبر فردا پرچم را به دست کسی میدهم خدا و پیغمبر را دوست داره، خدا و پیغمبرم او را دوست دارد، این فد به دست او رقم میخورد، هرگز اهل فرار نیست. ببینید من حداقل شاید بیش از 50-60 از کتاب‌های اهل سنت تا جایی رسیده که آقای ایجی از علمای بزرگ اهل سنت در علم کلام در کتاب المواقف برای شما عرض کنم میگه بعد اینکه ابوبکر و عمر رو در خیبر پیغمبر دستور داد رفت، شکست خورده برگشتن اینها. دیگه در علم کلام دیگه خلاصه آنچه که در روایات آیات هست این آقایان آوردن در اونجا کاملا. یا بدتر از همه این شما یادداشت کن برادر مستدرک جلد 3 صفحه 37 پیغمبر عمر رو فرستاد برای شما عرض کنم به طرف دشمن. فلم یلبسوا ان هزموا عمر و اصحابه، شکست خوردن. فجاءوا یجنبونه و یجنبهم، یا یجنبونه و هم خودشون ترسیدن هم سپاه رو ترساندن.